نمیدونم این مصرع‌ها تا چه اندازه حقیقت دارن، لیکن نوشته که خواهری و دادری در کوه مادر بوده است. مهربانی بیرون از دروازه دیگر بوده است. ناز شوخی های ما در عالم طفلی بمان، عاقبت هر لحظه آه و دیده ها تر بوده است. سایه قد پدر بود پرفشان بالای سر، سایبان هم گذشت و خواب بر سر بوده است. در بلند و پستی های زندگی دریافتیم، دوستی و دشمنی اکنون برابر بوده است. روزی سختی گر بگیرد دست امدادت کسی، آشنای جانیت به از برادر بوده است. از غبار کینه ها در دل محبت نیست، خانه مهر و وفا این قلب مادر بوده است. خواهری و دادری در کوه مادر بوده است. مهربانی بیرون از دروازه البته دیگر بوده است.